دوستای عزیزم سلام. در این قسمت یک سری اصطلاحات بسیار مهم رو در تفسیر گراف ها میخوام خدمتتون عرض کنم که در بادی پاراگراف یعنی در بدنه اصلی نوشتمون میخوام استفاده کنیم. وقتی که میخوام شروع کنیم به تفسیر اطلاعاتی که ما در یک گراف همون نمودار یا تیبل یا همون جدول میبینیم یا در یک دایگرام همون شکل در واقع میبینیم، وقتی میخوام شروع کنیم دوستان، خب معمولا اینجوری دیگه، ما توی فارسی هم میگیم مثلا بر اساس گراف یا اونطوری که از گراف متوجه میشیم از همچین اصطلاحاتی استفاده میکنیم. خب یعنی در واقع شروع کننده هستن برای جملات ما. دقت بفرمایید، خواهش میکنم. جمله اول according to the graph ها، یعنی بر اساس گراف، یا according to the table دیگه، بس دیگه داره که اون چیزی که مورد سوال هست چیه، آیا جدول گراف چی هست. پس بر اساس گراف یا تیبل یا دایگرام، یا به صورت دوم هم میتونیم شروع کنیم، as we can understand from the graph. از دوستان به معنی همونطور که we can understand from the graph، میتونیم از گراف متوجه بشیم، میتونیم از گراف بفهمیم و بعد ادامه میدیم جمله رو. As we can see from the graph، همونطور که میتونیم، okay، از همونطور که، همونطور که ما میتونیم از گراف بفهمیم، اوکی، و ادامه میدیم. مثلا میزان جمعیت در فلان سال اینقدر بود، در حالی که در فلان سال به این مقدار رسیده. یا مثال بعد، یا در واقع نمونه جمله شروع کننده بعد، as it is clear from the graph، as it is clear، مثلا clear واضح، روشن ها، یعنی همونطور که از گراف واضح هست، همونطور که از گراف واضح هست، ادامه میدیم جمله مون. و جمله آخر، as we can clearly، یعنی چی؟ یعنی واضحاً، مشخصاً، قید هست، evidently، obviously. دوستان clear، evident و obvious هر سه به معنی روشن و واضح هستن. خب clearly، evidently و obviously هر سه به معنی مشخصاً هستن، یعنی همونطور که ما به روشنی متوجه میشیم. find out دوستان، find out یعنی فهمیدن، یعنی پی بردن، متوجه شدن. find out from the graph، همونطور که ما به روشنی از گراف متوجه میشیم و بعد ادامه جمله رو میگیم. بنابراین دوستان به این صورت ما میتونیم از هر کدوم از این جملات برای شروع کردن در واقع تفسیر گرافمون استفاده کنیم. و اینو معمولا همچین اصطلاحاتی رو دوستان یک یا دو بار ما استفاده میکنیم زمانی که بخوایم یک نمودار رو یا حالا دایگرام یا تیبل یا همون جدول رو در واقع تفسیر بکنیم. و این اصطلاحات دوستان در واقع باعث میشه که اون چه که ما بیان میکنیم آکادمیک تر باشه، بیان ما آکادمیک تر و ادبی تر باشه دوستان، و این خیلی اهمیت داره. فراموش نکنید دوستان که بعد از هر کدوم از اینها که استفاده کنید هیچ فرقی نمیکنه، باید کاما قرار بگیره. چرا؟ چون بعد از اونها ما یک بریک داون داریم، یک شکستگی کلام داریم. اوکی، according to the graph، بر اساس گراف، کاما، یا همونطور که از گراف متوجه میشیم، as we can understand from the graph، کاما. هر کدوم از اینها رو دوستان که استفاده کنید باید کاما حتما استفاده بشه، که راجع به کاما، نقطه و سایر علائم در بخش پانکچویشن یا نقطه گذاری خدمتون توضیح خواهم داد. برای دوستان فراموش نکنید که حتما در تفسیر گراف ها از این اصطلاحات استفاده بفرمایید. دوستان ویدیویی که دیدید نمونه ای هست از پکیج کامل ما. شما عزیزان از هر جای دنیا که هستید، فرق نمی‌کنه، از داخل یا خارج از کشور میتونید با ما در تماس باشید دوستان عزیز، و از طریق تلگرام و اینستاگرام که میتونید مشاهده کنید در تصویر با ما در تماس باشید، نمونه کارهای ما رو ببینید در پیج‌های ما و در پیج در واقع اینستاگرام ما یا در تلگرام ما، و پکیج کامل ما رو دریافت کنید دوستان. ویژگی اصلی پکیج‌های ما دوستان سادگی بیان و آموزش مطالب از صفر تا پیشرفته است، و مطمئن باشید دوستان با این پکیج میتونید سریعتر و راحتتر از هر کلاسی به هدفتون برسید.